با نام و یاد خدا، بزرگترین نقاش هستی، داستان امروزمون رو شروع می‌کنیم. امروز می‌خوایم با هم زیرساز یک پروانه برای نقاشی جواهرات رو اجرا کنیم و سنگ‌های روی یک روسری رو با هم اجرا کنیم. ممنونم از اینکه تا انتها همراه من هستید. سلام، زهرا هستم. به کانال من خوش اومدید. بعد از اینکه مدیوم گلیتر ماریورک به دستم رسید، تصمیم گرفتم بقیه رنگای مربوط به نقاشی جواهراتم بهشون سفارش بدم و یه نقاشی جواهرات اجرا کنم. چند روز بعدش یکی از دوستام که البته همسرشون هم تو کار فروش جواهرات بودن به هم یه روسری سفارش داد. قرار شد که با ترکیب این چند تا طرحی که دارید میبینید یه کار براشون اجرا کنم. تصمیم گرفتم که برای خرید روسری برم بازار بزرگ. رفتم بازار، اول دنبال روسری گشتم، اما از اونجایی که هیچ روسری مناسب و خوبی که هم برای نقاشی مناسب باشه و هم یک روسری با پارچه شکیل و مناسب باشه پیدا نکردم. رفتم سراغ پارچه ها و یک پارچه کرپ اعلا مناسب برای روسری انتخاب کردم تا کار رو روش اجرا کنیم. بریم تا اجرای کار رو با هم ببینیم. خب دوستان، من اول یک توضیحی در مورد زیرساز زدن تو کار جواهرات بهتون میدم. من برای زیرساز زدن از رنگ سفید و طلایی روشن توی این کار استفاده کردم برای پروانه. قسمت هایی که قرار سنگ کار بشه یا قرار روشن بمونن، ما برای زیرسازشون از رنگ سفید استفاده میکنیم و قسمت هایی که قرار طلایی یا رنگ های نزدیک به طلایی بشن رو با رنگ طلایی زیرساز میزنیم. من الان این قسمت هایی رو که دور سنگ قرار دارن، دور این سفیدایی که الان من زدم قرار سنگ کار بشه روش، اطراف سنگم رو با استفاده از رنگ طلایی به صورت ضربه‌ای اومدم و زیرساز زدم. الان این کار یه بار زیرساز خورده، اما همونطور که میبینید رنگ زیرساز هنوز کدره. اگر من روی این زیرساز بیام و رنگ اصلیمو بذارم، رنگ اصلیم کدر در میاد، یک رنگ شفاف و خوب به من نمیده، مخصوصا برای جاهایی که قرار روشن‌تر کار بشن. جاهایی اگر روی کارتون دارید که در نهایت تیره باقی میمونن، انقدر مهم نیسته که شما رنگ پایتون رو به یه روشنی برسونید. اما اینجا الان اگر که من این کدری محیطم رو از بین نبرم، رنگ اصلی رو یه دفعه بیارم، رنگ اصلیم خیلی شفاف نیست و یه رنگ کدر خواهد بود. نکته بعدی این که ما برای پارچه های مختلف دفعات زیرساز زدن متفاوت میشه برامون. یعنی چی؟ بعضی از پارچه ها دفعه اول و دومی رو که شما زیرساز میزنید تقریبا میخوره پارچه، هیچ رنگ رو پارچه‌تون باقی نمیمونه، یعنی همون حالت کدری و تیرگی براتون باقی میمونه. اما بعضی از پارچه ها با یک بار زیرساز خوردن کاملا اون میزان روشنایی رو که شما میخواید بهتون میدم و هم میتونید دست دوم رنگ اصلی رو منتقل کنید. این کاری که الان میبینید برای من اینجوری نبود. من چند دست زیرساز زدم تا تونستم به اون میزان روشنایی که میخوام برسم و بعد رنگ اصلی ما آوردم. این سنگ های سفیدی هم که اطراف کارمون هست، باز من به صورت ضربه‌ای با رنگ سفید زیرسازش رو زدم و حالا تو مرحله بعد که رنگ اصلی رو بخوایم منتقل کنیم براتون توضیح میدم که این سنگ‌ها رو چجوری درست میکنیم.
توی گرمای تابستون دعوتتون میکنم به یه آسمون آبی و سبزی باغ و یه نسیم خنک کنار صدای شرشره ها. توی این مرحله میخوایم با هم رنگ‌های مربوط به سنگ‌های این کار رو بسازیم. برای ساخت رنگ احتیاج به سبز اصلی، رنگ اوکر، آبی فیروزه‌ای و سبز فلورسنت. گاهی شما رنگ‌ها رو که از بازار تهیه می‌کنید یه مقدار رنگ‌ها حالت خام دارن. بهترین کار برای اینکه شما بیایید رنگ‌ها رو از اون خامی درشون بیارید استفاده کردن از رنگ اوکر هست. رنگ اوکر اون خامی رو از رنگتون میگیره و یه پختگی به رنگ میده. من اینجا یه مقدار کمی به سبز اصلی اوکر اضافه کردم تا خامی سبز گرفته بشه. کمی هم آبی فیروزه‌ای بهش اضافه کردم تا سبزم خوش رنگ تر بشه و در نهایت هم کمی سبز فلورسنت بهش اضافه کردم. البته شما اگر سبز فلورسنت نداشتید هیچ نیازی نیست که الزاماً بخواید ازش استفاده کنید. برای گذاشتن تیرگی ها هم به ترکیب مساوی از سبز و قرمز احتیاج داریم برای اینکه رنگ هامون کدر نشه. از این ترکیب استفاده میکنیم به جای مشکی. البته جاهایی که تیرگی ما شدت داره باز هم باید از مشکی استفاده کنیم. همچنین به رنگ سفید در کنار کارمون احتیاج داریم. حالا بریم که این سنگ ها رو با هم دیگه اجرا کنیم. ببینید هر فرم سنگی که شما خواستید اجرا کنید دقت کنید باید وسطش همون شکل سنگ رو به شکل کوچکتری اول بکشید. مثلا سنگ شما مربع، یه مربع کوچولوتر وسط کارتون میکشید و حالا شروع میکنید به اجرا کردن کار سنگتون. منم الان ببینید اینجا دقیقا همین کار رو اول کردم. برای گذاشتن روشنی ها من اومدم همون سبزی رو که ساختم با سفید ترکیب کردم و یک رنگ پاستیلی در آوردم. یه مقدار کوچولویی میتونید آبی فیروزه‌ایش رو البته بیشتر کنید. برای اینجا میایم به ترتیب میتونیم از روشن‌ترین رنگ هامون شروع کنیم به لکه گذاری تا رنگ های تیره ترمون و یا میتونید از یه گوشه سنگتون شروع کنید تیرگی روشنی ها رو بذارید و بیایید جلو. من الان برای این قسمت هایی که تیرگی داره اما تیرگی خیلی شدید نیست میام از همون ترکیب سبز و قرمز استفاده میکنم. بعضی جاها شما حالت نورخوردگی میبینید روی کار، یه حالت توستی طور داره انگار رنگ. من برای ساختمون اومدم از سفیدم و ترکیب تیره‌ای که ساخته بودم و یک کوچولو هم سبز قاطیش کردم. ببینید به طور کلی شما وقتی دارید سنگ کار میکنید باید دقت نگاه کردنتون رو به شدت ببرید بالا. هر چقدر که جزئیات بیشتری بذارید رنگ هاتون رو ریز ریزتر و با جزئیات بالاتری بذارید در نهایت سنگ قشنگتری خواهید داشت و من واقعا بهتون توصیه میکنم اگر دوست دارید دقت نگاهتون توی نقاشی بالا بره حتما یک سنگ اجرا کنید چون به شدت دقتتون رو در نگاه کردن به طرح بالا میبره. من در نهایت وقتی که سایه ها رو گذاشتم جاهای مختلف، جاهایی که تیرگی ها خیلی شدید بود از خود رنگ مشکی استفاده کردم. داستان این نقاشی پشت میز کار مامانم شکل گرفت. برای همینم برام سرشار بود از حس و حالای خوب.
ساخت رنگ‌های مربوط به قسمت دور بالا پروانمون یکی ترکیب طلایی و سفید رو لازم داریم، یکی ترکیب مسی و قهوه‌ای رو لازم داریم. حالا میام روی کار. اول رنگ طلایی و رنگ سفید طلایی رو میذارم جلوی دستم. هر جا که نور زیاد دیدم از ترکیب سفید طلایی استفاده میکنم و در کنارش از رنگ طلایی هم استفاده میکنم. صرفاً سفید طلایی نمیارم روی کارم. برای رنگ گذاری روی این سنگ ها هم همونطوری که میبینید با اینکه چند بار گذاشته بودم رنگ سفید و باز پارچه خورد رنگ من مجددا این کار رو تکرار کردم. زمینه اطراف سنگم رو اول من سفید طلایی ضربه‌ای وارد کردم و در نهایت این مسی و قهوه‌ای رو میام روی کار. بعضی جاها خط میذارم به صورت خطی و بعضی جاها به صورت ضربه‌ای اینو وارد میکنم. این رنگ خیلی به کارمون کمک میکنه که در کنار اون روشنایی هایی که داریم از طلاییمون و سفیدمون، این رنگیه که تضاد خیلی خوبی رو برامون ایجاد میکنه که کار خیلی بهتر دیده میشه. خیلی به قشنگ شدن کارمون این ترکیب رنگ کمک میکنه. باز هم با دقت نگاه کنید، هر جایی که لازم بود باز از این رنگتون استفاده کنید. در نهایت هم رنگ مشکیمو میارم و بعضی از جاها اونم میگم باز به طرحتون با دقت، هرچی با دقت بیشتری به طرحتون نگاه کنید بهتره. سنگ ها من به صورت خطای جدا جدا اطراف این سنگ ها رو خطوط مشکی میذارم. کامل دورش رو دایره مشکی نمیکشم، بعضی جاها خطوط مشکی دورش میذارم. یه سری لکه های توسی داخلش میذارم بمونه و مرکز سنگم رو هم با رنگ سفید یه روشنایی شدید باقی میذارم بمونه. یکی از پروانه‌های روسری رو که اجرا کردم، یکی از دوستانم چادر عباییش رو برای من آورد و ازم خواست روی آستینش براش یک طرح اجرا کنم و همین پروانه رو انتخاب کرد. اینطوری یک ست خوشگل از روسری و عبا درست شد. شما میتونید این ست رو با کت یا مانتو و روسری یا شالتون اجرا کنید. اینم از پایان کارمون و پایان داستان این نقاشی. بهتون توصیه میکنم چه به نقاشی جواهرات علاقه‌مند هستید و چه نه، حتما یک بار این نقاشی رو انجام بدید، این سبک نقاشی رو انجام بدید، چون خیلی بهتون کمک میکنه که دقتتون رو در نگاه کردن برای ایجاد سایه پردازی‌های دقیق بالا ببرید. کار این روسری رو تو خونه پدریم انجام دادم. اما این سفر باری از دلتنگی به همراه داشت. تمثیل زیبایی شنیدم که میگفت 2 جنین دوقلو رو تو رحم مادر تصور کنید که دارای آگاهی و درک هستن. وقتی که زمان تولد میرسه و اولین قول به دنیا میاد، اونی که هنوز تو رحم مادر هست چه حالی پیدا میکنه؟ قطعاً احساس دلتنگی و ناراحتی میکنه از اینکه خواهر یا برادرش چه سرنوشتی پیدا کرده، در حالی که ما آگاهیم به اینکه اون بچه از چه جهان تنگ و تاریکی نجات پیدا کرده. پس وقتی عزیزان ما هم از پیش ما میرن، تازه به حیات واقعی رسیدن. دیدن جایش خالی شما برای ما خیلی سخته، اما تولدت مبارک مادر بزرگ عزیزم.